میگه اون موقع که جنگ جهانی دوم بود من حدوداً 10 سالم بود. چیز میکنه ترامپ آره؟ آره نه خدایی شکل ترامپه پشتی از ترامپ پشتی‌تره بابا از ترامپ نه ترامپو میبره ترامپو میبره Qudrət Yəzdana baxın, deyəsən Misrə bugün Yusuf Kənahan gəldi. رستای اشتبیل یه رستای قدیمیه. Odaya çıxıb otaq işlərdə də yatardılar. İndi beyindən gedibdi bu. این بچه ها برای شما جمع میکنن ها؟ آره. یه دونه بسته. درود بر شما. حال شما خوبه؟ خوب انشاءالله قربون شما خسته نباشید. Səncə cahanı gördüm nə? Mən tərməm un olardı şimdi. میگه تا زنجانم نزدیکی های زنجانم رفتن اونجا شکست خوردن نتونستن پیشروی کنن برگشتن. بله خوبه؟ سلامت انشاءالله. قربون شما. الان میام پایین. خوبی الحمدلله. چیز میکنه گردو میریزه تو از اونجا دم میکنه ها؟ اینجا روستای اشتبیل، روستای توریستیه دیگه، توریستی اشتبیل. کجا میشه اشتبیل؟ اینجا از تبریز میای خب به سمت جلفا، از جلفا هم یه سطح رانندگی داره که از اونجا مستقیم میاد میخوره به چیزی اشتبیل، از مرز نوردوز رد میشه. اسم کوچیک چیه؟ حامد. حامد جان این دختر کوچیک رو دیدیم داشت چیکار می‌کرد؟ این داشت گردوها رو از آب جمع میکرد که آب نبره دیگه. از اون بالا دارن میچینن میریزن پایین میبرن. فصل گردو دیگه اینجا فصل اونایی که میریزن تو آبو جمع میکنه. آره بریم ببینیم. بله بفهم. اینجا مادر بزرگمون داره گردوها جمع میکنه. بله. اینا هم که چیدن از بالا ریختن پایین. ایشون مادر بزرگ شما. بله. سلام. احوالون؟ yaxşı. Çox məmnun. Nə içirsiniz? Nə içirsiniz?
چی میگه؟ میگه گردو جمع میکنیم، میگه این روزی ما خیام بالا میتونیم گردو جمع آها. کنیم. اینم گردو بهت بگیر. آها بس گردوی خوبی داره آره که. بذار من دستا بشکنم واسه تو. این بچه‌ها برای شما جمع میکنن ها؟ آره. یه دونه بسته. دست شما دارن. ببین. این گردوی اشتبینه که گردوهای روغنی ها رو گردوها با همه جا فهم میکنم. خوشبند هم هست. آره یک دستت دارم. هم هستم دیگه. چه دقیقه نه بود چایتون میگه بریم داخل خونه یه چایی بخورید زحمت باشه. قربون شما. دست شما درد نکنه. میگه نهار چیز زحمت باشه. قربون شما محبت دارین. الله برو بردار برو همجور بردار. بردار. درود بر شما. حال شما خوبه؟ خوبه شما خوش میشید. حال شما خوبه؟ تشکر میکنم خیلی ممنون. سلامت باشید. خیلی خوش اومدی. درود بر شما. دست شما در نکنه. بسیار ممنون. درود بر تشکر شما. میکنم. الان ما اومدیم تو قسمت پلکانی روستا. آره اومدیم پلکانی دوستا. اینجا بافتش قدیمی تره. خب آره. الان اینجا خونه هاشون قدیمی تره، بعضیاشون که ریختن بعضیاشون هم که سالم موندن. تو همین تو این قسمت کوچه هستن. بسیار عالی. همه تاریخ روستا رو میدونیم مربوط میشه دوره‌ایه. تاریخ روستا رو میگن زمان اشکانیان، ساسانیان، اون دوره است مثلا. بله. گفتن خونه‌های قدیمی. تو ما همچنین خونه‌های قدیمی هستن دیگه. اینجا الان می‌بینید کتیبه داره، کتیبه هاشو ببینید خیلی قدیمیه. بسیار. ولی اهم خونه‌هاش که الان مورد مال دوره وارد صفویه. آره صفویه است. خسته نباشید. حالا جلو دوربین برو دیگه تا آخر. بس خونه‌اش قدیمیه بعضیش. اون خونه‌های قدیمیه که ریخته دیگه. بازسازی نشد. بازسازی نشد. اینم میدون روستاست. قدیم اینجا جمع میشدن. اینجا چیز میکرد. این میدونگاه روستا. آره آفرین. همه مثلا بافتای قدیم میشه که خراب نشده. بفهم ببینید چقدر قدیمه. این خونه نباتی اینجا بوده یا نه؟ نه خونه نباتی بالاتر اونم میریم میبینیم. این خونه آقای سرخاییه. آقای سرخایی. سرخایی. این کتیبه‌های قدیمیشه که حسن نوشتارشو واسه همون دوره نوشتار عربیه. آره این کتیبه هم توی دستخورده مونده دیگه. اینو دیگه خونه رو هم چیز نکردن که مثلا بازسازی نکردن که خراب شه، همینجوری مونده. بله.
این هم مثلا چیزه به های قدیم دوست شده میشه خدا حفظش کنه. این بچه ها همه جا با ما هستن. آره تفنگ هم داریم خلاصه حواسشون هست. امنیت کامل. آقا ببین شما ببین یه خود من قبلا اومده بودم این بنای قدیمی زیادتر بود الان خیلی کم شد. دیگه کم شده دیگه. نظر چیه؟ نظر من والا همون قدیمی بود، روستاهای قبلی بود بهتر. خونه‌های قدیمی صفای دیگه داره. آره دیگه حال هوای دیگه داشت. الان دیگه همش آجر و آهن دیگه. خودمون حد کردیم که بله دیگه با هم دیگه در حال مقایسه. بچه شما؟ نه نبامه. عصبانی شده الان. این شبا تا صبح میشینه. دیدم نمیخوابه تا صبح. من دخترم اینجا صبح نمیخوابه. نه اینه بیدارم. اخ کرده. بفرمایید رحمت باشه. علامه نباتیه. بله. خب اینم خونه شده یه خونه قدیم میشه. نباتی که از شعرهای اینجا ببین دارن چیز میکنن، دارن چی میگن حالت با خاک دارن درست میکنن که حالت قدیمیش از بین نره. بله کافیه. اینم در قدیمی چیش واسه خانومه چیش واسه مرداست. بله. این خونه‌های قدیمی که توی این منطقه وجود داره. بسته است اینجا رو بذار کلیدش رو بگیریم. این ورش بازه. این حالت انباریه. خب گوسفندا اینا رو اینجا نگه هم داشتن. اینجا هم جای قدیمیه. قبلا هم شاید قدیما خونه بود من الان نمیدونم. خب بفهمید داخل اینجا رو ببینید چه نمایی دار. خونه زیبایی بود، اصلا خونه بود. خونه زیبایی بود. ببینید این معماریشو می‌بینی؟ زیبایی. برم بیرون هواکشو نور میگرفته و طبیعه. این چوبا چه چوبایی؟ به اینجا رو. آره ببین اینا خیلی قدیمی دیگه. این راحت خونه 200 سال قدمت داره. راحت بیشتر. بله. این خونه 400 500 خونه اینا سرستونای صفویه هستن. قدیم بوده دیگه. ببین چقدر خوشگل درست کردن که مثلا واسه اینا سرستونای دوره صفویه حتما خونه. نه اجاق مثلا واسه پخت پز غذا و اینجور چیزا. اینم تاخچه و و اینا هم با کار دسته. این چرا قرینه کاریاش زیباست. کلا قدمت روستا رو نشون میده دیگه. ستون بسیار محکمی هم سوارش. اینا در واقع دارن این خونه ها مرمت میشن. خوبه دیگه داخل روستا هست دیگه چیز نمی‌کنن دیگه، مثلا بهش دست نمیزنن، نمیان مثلا چیز کنن. نمای قدیمشو از برون دارن مرمت میکنن که بهتر شه. این نمای روستای قدیم شه. اینم یه راه روستای دیگه، یه راه دیگه شه. خب ما هنوز توی میشه بس کوچه های مشتبین هستیم. اینا هنوز بافتای قدیمی تا حدودی حفظ شده و کوچه های پله‌ای و کلا خود روستام که معماری پلکانی داره. آره میتونیم باشه صحبت کنیم؟ فارس ترکی همون پایین هم خوبه. مشتاق آقای مشتاق یه لحظه دور. آیه داوود خب ذبیح‌پور یکی از قدیمی‌های پیرمردای روستاست. خب سنش هم به 105 سال میرسه ماشاءالله. خب بله بله یکی از قدیمی هست دیگه. کلا حساب کنی قدیم پیرمردترین آدم روستاست. آقا متشکرم، دست شما در نکنه. Bu şah zamanı bu şahsen baba bizim taze rəngədədir və alverələrdir və ondan sonra da yol bağlandı.
Lerin öğlenden sonra da yol bağlandı. Ha. یه Uzak- قدیم میرفتن Ha. سمت آذربایجان خب بابا sen بسته neden میبردن Olmazdı, میآوردن ha. خب Ha. دیگه رفت آمد راحت بود ولی از زمانی که مثلا شاه رفتش مثلا یا با ارمنستان جنگ شد اونور خب دیگه اینا هم نتونستن برن کلا Ermənistan'da təzə obadədə Azərbaycan, İran, Ermənistanın 20 ildə خب میگه ایران و ارمنستان تازگی روابطشون خوب شد مثلا اینا که میگه زدن مثلا زدن. قبلا زیاد میرفتن آذربایجان فامیلاشون اونور بودن اونور وابسته داریم های کسی که مثلا وابسته فامیلی باشه. De bizler mesela Utay'dan Butay'dan adam vardı işte mesela hem burada olsun hem Utay'da familya uyuzda olsun. varıdır, bəli, pasportla gedirlər, pasportla gedirlər, görürdülər. Nerede vardı da buradan ne familya vardı bu tarafta bu Bəli, tarafta. varıdır, ha. Niye hem این ور بودن هم اون ور بودن از اینجا رفتن اون ور. آره آذربایجان ارمنستان دیگه الان دیگه چیز شده رفت آمده کلا کم شده. زمان لنین حامد از انار این منطقه خوبه درسته؟ الان اینجا الان تو روستای اطراف معروفه دیگه انار روشتوبین الان بریم اونجا بچه‌ها مثلا هستن دیگه قدیمای روشتوبین میگن انار اینجا خیلی خوبه خب این الان تازه انارای اینجاست بریم داخل باغ انارای بزرگ دارن خب هنوز در استکامل این تازه الان اولشه تازه رسیده اینم جایی رسیده که داخل خونه است خب داخل باغ انارای بزرگتر درشتری بله. هستش این ما با فراز و دوستا هستیم بعد و اینم حالا اونا انار داخل روستا درختای انار رو چیز کردن باز این خواستی داخل خونه هم میتونیم ببینیم اصلا نمیشه خدا قوه بله ترامپ آره؟ آره نه خدایی هم شکل ترامپه خوشتیپ از ترامپ خوشتیپتره بابا نه آه ترامپو میبره آه ترامپو میبره تو دلم میگه اومدم آمریکا تو نهایی داریم بازسازی میکنن که تا هم قدیمش کنن
Bura Koçay Nəbatıdır. Bura Seyid Möhsün Nəbatının evidir. Bura Seyid Yahya Nəbatının evidir. Bura Seyid Hadi Nəbatının evidir. Buranın əşəsi Seyid Əbülqasım Nəbatının evidir. Gəldi bir şox yenə yanıma göyçək. Gəldi bir şox yenə yanıma göyçək. Vurdu bir tiği cəfa canıma göyçək. Lala ruxsarın edib xun dilimdən qulqum buyadı əllərini qanıma göyçək. Dərgah-ı xalq bəndəci mara koşt. Dərgah-ı xalq bəndəci mara koşt. Az bəhr dunan dəvəndəci mara koşt. Gəh minnət rozgar, gəh minnət xalq. Ey mərc bia ki zindگی mara koşt. واه به بسیار عالی بسیار عالی آقای نباتی اونجا ساختمون چیه؟ ساختمان نبات. خود ساختمون ابوالقاسم نبات. بعد شما چند پشت میشید از این؟ 5 من. نتیجه میشه داره؟ نتیجه چوتیجه ما میشه. نتیجه میشه؟ ندیده. میشه. بسیار عالی بسیار عالی دست شما در نکنه این شعری که خوندی از خود از حکیم نباتی. حکیمی بسیار عالی بریم بالا خب حامد ما اومدیم سر مزار آقای حکیم ابوالقاسم نباتی شاعر معروف بینه دیگه. آره نرسیده به روستا باید یه جاده در واقع یه جاده خاکی داره خاکی رو بیاییم بالا. آره 5 دقیقه 10 دقیقه رانندگی داره. ولی جالب من اینجا دیدم آرایشی هم درست کردن. آره چیکار رو برای مسافر درست کردن. آره میتونم بیان اینجا. آره در واقع یه روزو بگذاریم بالای روستا هست ما از بالا الان روستا رو هم میبینیم که بله روستا هم امروز کامل معلومه. تن زار و خسته دارم لنگ فارسی نوشته بالا اینم نمایی از کل روستای مشتبی از بالای آرامگاه شاعر معروف ابوالقاسم نباتی روستا رو کامل میتونیم ببینیم. Sence cahanı gördüm ne? Ben termem unluları sindim. Geldi Erzuş geldi geriye olmanın üstüne. Terbize, onların fermandehlerde terbizdeydi.
پیشاوریزه در اشیدازه میگه جنگ جهانی دوم روسا اومدن اینجا پیشاوری رئیس فرمانده نظامی این منطقه بود اون موقع حمله گشتن زنجان قوانده شکست کردن گشتن میگه تا زنجان هم نزدیکی های زنجان هم رفتن اونجا شکست خوردن نتونستن پیشروی کنن برگشتن بله میگه اون موقع که جنگ جهانی دوم بود من حدودا 10 سالم بود 10 سالش بود همه چی هم تو حافظش هست میدونسته Ulan kendi mən işi yox idi. Tərbizdə qaldı da, Tərbizin Firuzqazı olmuş da, Uman ixtiyarındaydı. میگه با روستاها کاری نداشتن فرودگاه تبریز هم گرفته بودن با روستایی کاری نداشتن فقط دنبال شهرها بودن فرودگاه تبریز هم گرفته بودن که تا زنجان هم نزدیک Məmmə Şah Qoçan kimin Amerika oğlun gəldi, Qocu Tehran'da yerində. میگه محمد رضا شاه که Qoçanda oğlun gəldi. فرار کرد رضا شاه آمریکا سریع پسرش رضا شاه رو محمد رضا شاه رو آورد جاگزین بله خب شما بازی نمی‌کنین؟ چرا؟ تماشا می‌کنین فقط؟ خوبه؟ خوب بازی می‌کنن بچه‌ها؟ آره. پرسپولیسی یعنی استقلالیه؟ تراکتوریه نه؟ از منم بگی من اول یعنی لبخند بزن بزن ببین برده میشیم باش آقا همینجا بیرون شام همینجا بیرون شام آره. شاید bir yıl düşecek, 2 yıl düşecek. Bundan sonra gözlemleyecek.
Müjdə ey dil ki səni görməyə canan gəldi. Əlini çal ələ can söylə ki can gəldi. Eşidin vaqif olun, cümlə əya xurdu kibar, çəkilin yana durun, kulça verin xan gəldi. Mərhaba nam xuda, qudrət-i yəzdana baxın. Mərhaba nam xuda, qudrət-i yəzdana baxın. Deyəsən Misrə bugün Yusuf-i Kənhan gəldi. Sındırıb başdakülə, şuur salıb dünyaya, sümbül ol sol sənə bax, telləri əfşan gəldi. Verib ayinə kimin, aruz-u zibaya səfa, hüsnü gör, şövkətə bax, mehr-i dırəxşan gəldi. Yaxçı çal daşa külüngün, alagöz Fərhadım, geri dön bir bəri bax, Xusro və Xuban gəldi. Təxti Tavus kimin, zeybi verib qulğuna, bir sütun dağına bir ləl-i bədəxşan gəldi. Bilmirəm gündür münəvvər eləyib dünyanı, ya bizim kolbiyə ol sərvi xuraman gəldi. Açılıb lalə və gül, aləm olub bağı erəm, səhnə gülzarı əcəb, sümbül-ü leys. Səhnə gülzarı əcəb, sümbül-ü reyhan gəldi. Şulum oğlu nə xəbərdir? Bir uyan aş gözüvü, bir xəbər, bir nəzər et, gör necə insan gəldi. Dedigim pərdədəki gizli sözün təbiri budur ki, yeryüzünə bir əcəb oğlan gəldi. Etibar eyləməyin çox da nəbatı sözünə, ki əzəldən ona qismət belə həzyan gəldi. شخصا محمد شو در مورد چی بود؟ شعر در مورد یوسف بود. یوسف آره اون زلیخا یعنی یوسف و زلیخا یا فرهاد و شیرین و عاشقانه عاشقانه جنایی بوده. بسیار عالی، دست شما درد نکنه. Day toydan zaten da, mərasimi toylarımız nəzir olardı burada. Qəşəng toyumuz olardı. İndi toy yox, aşıq gətirərdilər. Tamam millət yığılardı, gələrdi burada. Mədisimiz olardı. Oynardı mən də izanda. میگه عروسیامون خوب بود، همه جمع میشدن دور هم، عروسیام مفصل بود. حالا مراسم ختم ederlerdi. Öyle yası işi olmazdı. Düzdü? Ha? Onu de, ben deyim de ona. Onu da nazır olardı biri ölende. Abi. Biri ölende nazır olardı. Hatta yası eştane şu. Qəşəng gedərdi və oğlumuz olardı kətdə. Özümüzdə oğlumuz vardı. 3-4 dənə oğlum vardı bu kətdə. Burada qəşəng xəş verərdilər, insan verərdilər. Taziyemiz olardı qəşəng. Mardum qaza bişirib gətirərdi buralara, evlərə. Düzdür? Özlərdən qaza gətirərdilər. Xəbər olardılar ki, bunlar tam neçə məcməyin gələrdi evlərdən qaza. اینجا سردرختیه. سردرختی یعنی چی داره؟ سردرخت میوه، انگور، انار، جیدو، زغال. از این میوه ها الحمدلله ما زغالخت هم داریم. سلام علیکم جان. زغالخت ما نداریم، اینا که اینجا همیشه ساکنن. روستا رو میگه. روستا بله زغالخته. و جیدو. دامداری داره؟ دامداری هم شام پشت داره، بله الحمدلله. بله. بسیار. چند سالتونه؟ بنده تقریبا 1331. 1331. اسمم مهدیزاده است، حسن علی مهدیزاده. الحمدلله سلامتم، دندان مال خودمونه. سلامت هستم، یه قرصم نخوردم.
سلام علیکم. احوال شما خوبی عزیز؟ حال شما خوب ان شاء الله. سلامت ان شاء الله. شما خوبید قربان؟ حال شما خوب ان شاء الله. یعنی ما رو میبینی مشغول میشی آقای دیارا. یه بار با تلفن یه بار با این. ماشاءالله کار چی داری؟ کار زیاد چی؟ حساب کتاب و ماشاءالله وضعیت خوبه دیگه. همه این ساختمان رو من ساختم. آفرین معماری که بابا ماشاءالله. کدوم این ساختمان‌های قدیمی رو یا نه ساختمان‌های جدید رو؟ جدیدی شغلم بنایی. اینجا خونه ساختین دالا؟ خونه همه خونه رو من ساختم. پدرم من. از چه سالی پدرتون هم پدرم معمار بوده. از چه سالی ساختین؟ سال تا 65 هستم. 50. خونه قدیمی ها مسئلهش چی بود؟ مسئله خشت خام بود. خشت خام بود؟ سنگ بود و بله. چوبم میرم. چوبم بله. سلام. سلام. چطوری خوبی؟ حالت خوبه؟ شما نبودی دروازه‌بان؟ بله. گل که نخوردی؟ نه. خوردی؟ گل 2 تا خوردیم، 8 تا زدیم. 8 تا زدی. بله. بعد بازی بین 2 تا روستا بود داره؟ بله، دوستای مردان آقام و اشتیم. کجا؟ مردان آقام اشتیم. بعد دیدم آره کرکری می‌خوندی. خودت طرفدار کدوم تیمی فوتبالی؟ من اشتیمیم. اشتری. نه. طرفدار فوتبال تراکتور. طرفدار. اینجا همه طرفداری ان دیگه؟ بله. کجا زندگی می‌کنی این روستا؟ من تهران زندگی می‌کنم. برای تابستون میایم. تابستون میایم. روستا خوبه یا نه؟ خیلی. من چرا بیشتر دوست دارم. چرا خوبه؟ خوبه دیگه، میریم اینجا خار داریم، میریم شنا می‌کنیم، آفرین. داره. بعد میگردیم. جای گشتنی داره، ییلاق داره. بعد خودت بزرگتر شدی و حالا کار و زندگی نتیجه دوست داری روستا رو نگه داری؟ بله. آفرین. دستت در نکنه. قربون خدا. مرد داده قلعه اینجا رو چطوری؟ روستای اشتبین یه روستای قدیمیه و هدف گردشگریه. بله. از این روستا عالمان و بزرگان زیادی رفتن. البته یکی از معروفترین آنها حکیم ابوالقاسم فردوسی نباتیه. بله. حکیم ابوالقاسم نباتی که جده ما هم میشه. بسیار عالی. از رحمت ایشون عارف بوده و شاعرم بوده. از شعراش بلدی بخونی چیزی؟ البته من ترکی بخونم. ترکی بخون بله. در تعریف اشتبین گفته بله. صفحه alemde bir dürre nahandır üştübin. Vezne gelmez çekmek olmaz. Çok girendir üştübin. Birbiri üstünde dağlar, damlar, yaksı âli köküler. Bəs deyirsən Lənkəron, ya salayandır üştübin. Bir qonaq nisbət nəbati səndə 5 gün əyləşib. Hürmətin saxla ki o bir xançobandır üştübin. یکم معنی کنید چی گفته راجع به اشتبین گفته درسته؟ بله تو صفحه عالم مثل نگین انگشتره اشتبین روسا اشتبین بله. سالیان و لنکران تو آذربایجان شمالیه آذربایجان شورویه بله. بله به اونا تشویق کرده اونا که شهرهای زیبایی هستن بله. از رحمت آخرش میگه نباتی یک میهمان است چند روزی میهمان توه خطاب به رستم میگه حرمتشو نگه دار بله. خودشو میگه bir qonaq nisbət nəbati səndə 5 gün əcləşib hörmətin saxla ki o bir xançubandır üştübün əlbəttə ləqəbi o xançubaniyan budur بله.
بسیار عالی، دست شما در قربان نکنه. شما. سلامت باشید. متشکریم. مزاحم شما نشین، بفهمید. متشکریم. خسته نباشید. فشار داریم قربون، نمک اینا نمیزنیم. Huzur da düzdür, mən də huzur eşitmişəm. شناخت آمدن زنجده باردالا ببین ما اونجوری که از بزرگانشه، ما یه نفرم داریم خدا حفظش کنه، آقای حسین خانی حدود 88 سالشه. من از ایشون پرسیدم، یک کتابم در رابطه با همین منطقه جغرافیایی خودمون نوشته، میگه 3 تا روستا بوده: هراس، سیاوشان، جعفرآباد. این 3 تا حالا چه اتفاقی افتاده همه با هم شدن اینجا، چون هر طرف کوه از 3 طرف اومدن همه جمع شدن ساکن اینجا شدن. رو همین حساب اون موقع اینا اسم اینجا رو اوچتوبین گذاشتن که این بین 3 تا کوه محصول شده. بله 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 بله، به خاطر همین این 3 تا آبادی که با هم جمع شدن این اتفاق افتاده. این اسمو بر اساس اون و کوهایی که از 3 طرف احاطه شده این اسمو گذاشتن روش. Nerede ne istiyorsunuz? زغالقة سعارة زغالقه. یه زغالقه داریم چیز می‌خونیم. اصلا پرسون دیگه درمیاریم با سنگ می‌زنن. خب این میوه رو بعد میرسه بعد زغالقه درست شد خوش می‌کنن، نمک می‌زنن بهش. نگه می‌دارن تو یه سال ازش استفاده می‌کنن. غزال چه غزال استفاده میشه. آنچه غزال استفاده اشته هاشینه خب ایمیه
çifte dürüstler o. یه تو غذایی مثل قیمه Özümüzü yer. آها با اون چاشنی غذا میشه یا نه خودش غذا اصلی میشه؟ نه چاشنی غذا میشه غذای اصلی نمیشه که آها حالی هم میکنه Yarıfına boş mu? Ye الان böyle. من پوستشو میکنم آها. چیز با سنگ نرمش میکنه اون داخلش هسته داره هستاشو در میاره. میارن آره Rahmet eylesin. Ya da mahsulumuzda şey zorlukta, doğru mahsuluk. دولت هم اینجا زیاده میگه آها مال هم مال هم Rubbenar vakti yazsaydı rubbenar bir şey yetiştirecek mi göterdiniz? میدونم کنار هم دیگه هست بعد تو Ben niye kurgusan tutup ben aslında diyemiyorum. کنار نمیدونم خب این الان گفتیم میره به محله خشک کردن آره یعنی جلو آفتاب خشک آره کنه دیگه جلو آفتاب خشک کنه چقدر خشک بشه چقدر میذارم Saat 4'ten durardık, tandırı salardık, hamurumuzu yoğurardık. Neyse git teker bu şey olma kuruma Bu kuruma bir gün, 2 gün. niye doğru Çiçek. atılmış böyle aftab başı diye aftab başı خوش خشک میشه آماده میشه Diyet. اینجا ورودی روستاست اول روستاست خب می اومدن قبلا میرفتن بالا الان چون جمعیت زیاد شده نفرات زیاد شده بچهای ما میرن زیاد چون تهران کار میکنن خب میان اینجا رو این بغلا رو کلا ساختن دیگه خونه ها رو خب این پایین کلا نوساز شده پایین‌تر هم بود دیگه گرفتید اونجا هم بود خب ولی بافت قدیمیش همین بالا میشه دیگه این پایین همین بغل چای میگن بهش این بافت قدیم ما چیکار کنیم حفظ کنیم یعنی مشتری به این بافت قدیمش معرفی بافت قدیمش دیگه متاسفانه هیچکی مراعات نمیکنه دیگه خود من داشتم میساختم اومدن گفتن آقا ولی مردم خودشون استقبال میکنن مردم واقعیتش نه استقبال نمیکنن الان جوونا همه مدرن شدن همه هم ساخت و ساز دست جووناست مدرنیزه دارن کار میکنن ما نمیگیم ما مخالفیم ما میگم امکانات باید بیشتر روستا باشه بله بشه خونه‌سازی بشه چرا بشه ولی ما یه المانی از روستا داشته باشیم مثلا حداقل یه پنجره مخونه روستایی باشه بله الان تقریبا این راستا رو نگاه کنی شده شهر Vay vallahi mekan diyoruz ya. اینجا هم همونجا اینجا تو تمام هم قدیمی ها گفتن از اینا 40 تا بودن اینجا 40 تا آخه من نیدونم Ben özüm 8'ini görmüşüm. این در این تنقای قدیمی ها خب بفهم Bizə keçmişlərdən ata-babamız deyibdi, məktub bir şey əlimizdə yoxdur. Bizə keçmişlərdən ata-babamız deyib ki, burada kullu əvvəli rosta bundan idi. Yəni damları bu cürdür. Burada qışda isti olardı, yayda sərin olardı. Bunlardakı otağaç idi, otağaçları da bunlardan yol var idi. Burada yeyərdilər, içərdilər, xanavadaya çıxıb otağaçlarda da yatardılar. İndi beyindən gedibdi bu təqribən 3 dənə bu kətdə qalıbdı. اینا چیه چوبش Baludur. بلوط آها نه بلوطه که مونده Bu cür şeyler ya. Toylar neçə gün olurdu deyə. Toylar da qaza mardumla aparardı. Toy bir həftə çəkərdi toy. 10 gün çəkərdi, qəşəng aşıq gətirərdilər. Çalardılar, oynardılar. دیگه عروسی هم حدوداً 10 روز طول میکشید میزدن میرقصیدن Ha, مراسم خاصی اون موقع برای خودشون داشتن دیگه
Deyir ayrı kətlərdən də gəlsəydi o zaman qadın burada qız verərdilər, qız alardı. Yok vermezdiler. Ayrı kəsdə kız vermezdik. Ne kız olardık ne kız verirdik. میگه رسممون این بود که نه به بیرون از این آبادی دختر میدادیم نه دختر ازشون میگرفتیم. همه ازدواجا داخلی بوده. Doğrudan burada kız vermez eşya. Vermez tabii o zaman vermez. Buradan kız da vermezler, olmazlar. Bir fakat ben Rəhmin oğlu Nusret Bey Zəngilandan Tuzla Hanım gelmişti buraya. میگه یه نفر فقط از جای دیگه داشتیم از زنگلان آذربایجان یه نصرت خان داشتیم اون فقط زنش مال اونجا Cavad Hanım زنگلان آذربایجان دختر جواد خان بله دیگه اونم همزبون بود شما در نکنه محبت کردیم سلامت یه دست برام تکون بدید به ارگامزه bu kişiye bir bay bay elə bu ilə bir bay bay elə bu ilə